یادداشت‌های زیرزمینی. معجزه در دیگ آش. کمدی حقارت خرافه پرستان. آه آقایان، بیایید و تماشا کنید. به این کمدی هولناک و سیرک وقاحت خرافه پرستان نگاه کنید و اگر توانستید از شدت خنده و تهوع دیوانه نشوید. من در این کنج تاریک زیرزمین نشستم و اخبار دنیای انسانهای روی زمین را میشنوم. جهان در قرن 21 در اوج حیدت و سردرگمی با فلسفه، روانشناسی، کیهانشناسی و تفکر انتقادی به دنبال معنای زیستن می‌گردد. اما در آن سو یک مشت مسخ شده مذهبی با چهره‌های حق به جانب و چشمانی خیره دست در ته دیگ آش نظری فرو کردند تا معجزه بیرون بکشند. آه ای خدای من! مرا بگیرید تا از شدت این قهقهه‌های تلخ و مسموم دیوانه نشوم. تماشا کنید معجزات خدایان و قدیسان این آقایان را. فلان درخت در محرم خون می‌گرید. نام فلان امام روی پوست خربزه یا بادمجان رویده است. تصویر فلان مرده مقدس در چربی روی دیگ غذای نظری ظاهر شده. و آن دیگری با افتخار نقل می‌کند که امام غایبش در اعماق بیابان به یک تشنه یک لنگنان و کوزه‌ای آب داده است. از شما میپرسم آقایان معجزه باز، اگر این قدیسان و مردگان مقدس شما صاحب چنین قدرت کیهانی و لایزالی هستند، چرا یک معجزه اساسی، یک معجزه با شرف و آبرومند نمی کنند؟ چرا معجزهشان فقط در حد ساختن کلمات روی پوست حیوانات و ته دیگ آش تنزل پیدا کرده است؟ چرا زنجیر فقر، تبعیض و رنج میلیون‌ها انسان را نمی‌گسلند؟ چرا سرطانی را از ریشه نمی‌سوزانند؟ چرا جلوی فاجعه‌ای را نمی‌گیرند؟ چون معجزه تجارت جهل است. معجزات شما همیشه در اعماق بیابان‌های خلوت، در تاریکی شب یا در خیال بیمار چند انسان گرسنه و متعصب رخ می‌دهد. جاهایی که هیچ دوربین، هیچ دانشمند و هیچ عقل سلیمی حضور ندارد تا مچ این دلقک بازی‌ها را بگیرد. شما با این معجزات مضحک نه تنها خدایتان را اثبات نکردید، بلکه حقارت، بیمایگی و نادانی خودتان را به عریان‌ترین شکل ممکن در برابر دیدگان بشریت بیدار به نمایش گذاشتید. شما خدایی ساخته اید که به جای ادراک عظمت هستی، کارش نقاشی روی میوه‌ها و اشک ریختن از تنه درختان است. مرد زیرزمینی به این سیرک خنده‌دار و شرم‌آور لبخند تحقیر می‌زند. معجزه واقعی تفکر انسان بیداری است که زنجیر این خرافات تهوع آور را پاره کرده است. شما در دیگ آش خود به دنبال نشانه بگردید. ما در آینه عقلانیت به سقوط کامل دکان تزویر و خرافه شما نگاه می‌کنیم. آرمان، 6 اوت 2026، آلمان.